درود وقت بخیر. در ادامه ویژه برنامه چشمانداز روز در رابطه با ادامه یک کار رئیس جمهور پس از اول جوزا پرسش هایی داریم از مهمانم در رابطه با غیر قانونی بودن کار حکومت وحدت ملی، مرتبط بودن انتخابات، با ادامه یک کار حکومت و خواسته های شورای نامزدان ریاست جمهوری. مهمان من در استودیو محمد الله هاشمی، رئیس روند ملی 34 حضور دارند. خیلی خوش آمدید آقای هاشمی. تحلیل و بررسی تان از گردهمایی امروزی چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ابتدا سلام تقدیم میکنم خدمت تمام مردم افغانستان. درود بر شما. و بعد میایم سر سوال شما. برنامه امروز یا گردهمایی امروز که از طرف شورای نامزدان انتخابات ریاست جمهوری برگزار شده بود، بدون شک مشکلات‌هایی را بر مردم افغانستان به خصوص پایتخت نشینان ایجاد کردند و این کار به نفع و خیر صلاح کشور ما نبودن. بنابراین از باید بیان بروی یک تفاهم با حکومت وحدت ملی، با دکتر صاحب عبدالله و دکتر صاحب غنی بشینن و یک تفاهم بکنن که برای مردم مشکل ایجاد نکنن. بله، حالا خواسته های این شورای نامزدان چقدر بود قانونی داره؟ همواره تاکیدشون این است که باید حکومت سرپرست اجرا شود و باید حکومت به کارهای کمپاینی پیش از وقت نقطه پایان بگذاره. خب ما به صفت فعالان مدنی کشور، به صفت شهروندان از این کشور، حکومت سرپرست تا حد برای پیشبرد امور کاری افغانستان آنقدر کارا نیست، ولی از یک بود قانونی اگر ببینیم از لحاظ قانون اساسی افغانستان ماده 61 کار رئیس جمهور در اول جوزا به پایان میرسه و باید حکومتشان خاتمه پیدا بکنن و از طریق اما نکردن کار. از طریق انتخاب ما عرض میکنم از طریق انتخابات آزاد بیان حکومت جدید تشکیل شد، ولی بنابر مشکلات هایی که وجود داشت انتخابات به طریق افتاده و داره به طریق افتاده و اونا یک تاریخ دیگه را تعیین کردن که انتخابات برگزار شود. خواسته های شورای نامزدان با برگزاری همایش‌های چنینی و ایجاد ازدحام و ایجاد سر صدا و در این شرایط نابسامان افغانستان به خصوص کابل که نه اردوی ما، نه پلیس ما، نه ریاست امنیت ملی ما نمیتونن چنین مظاهره را درست مدیریت بکنن و خدای نخواسته اگر مشکلی ایجاد میشه بر شهروندای کشور ما ایجاد میشه و شورای نامزدان باید به این فکر باشن که از این بودم برنامه خود باید فکر بکنن که خدای نخواسته برای زندگی شهرنشینا یا پایتخت نشینا مشکل ایجاد نکنن. اما امروز این برنامه برگزار شد و همواره شورای نامزدان تاکید میکرد که حکومت نامشروع توان برگزاری انتخابات آینده ریاست جمهوری را نداره و همواره تلاش میکنه که تا این انتخابات را اینا سازماندهی بکنن. حکومت وحدت ملی از ابتدا روی یک تفاهم ایجاد شده، ولی از قانونی نبود از اول. خب از دید قانون اساسی افغانستان بله قانونی نبودن، ولی از روی حالا با کارش خود حکومت قانون را زیر پا کرده. خب از دید قانون اساسی بله، ولی به فعلا مردم افغانستان و به خصوص جامعه مدنی به این دیدگاه هستند که بجز از باید با یک تفاهم سیاسی باید با شورای نامزدان کنار بیایند و حکومت تا زمانی که انتخابات برگزار میشه دوام پیدا بکنن. مثلا دو شرط خیلی اساسی را باید آقای غنی بپذیره که البته از طرف مردم هم باید برای آقای غنی یادآوری شود که ابتدا باید عزل و نصب تا حد جلوگیری شود. آقای غنی باید بعد از این عزل و نصب نکنن و در پالی از بودجه دولت در قسمت استفاده کمپاینشان یا مصارف بیشترشان که ما متاسفانه از یک موضوع دیگر هم خبر شدیم که حدود 5 میلیون دلار تخصیص داده شده از کد 91 به خاطر جشن استقلال افغانستان که دقیقاً معلوم نیست که آیا این 5 میلیون دلار به خاطر جشن استقلال استفاده میشه یا شاید در قسمت برنامه کمپاینی باشه که ما دقیقاً در قسمت آگاهی نداریم و حکومت هم تا کنون یک برنامه مختص به خاطر از این ارائه نکرده.
در قسمت مالی باید جلوگیری شود. یک پیش شرط به خاطر ادامه کار رئیس جمهور تا برگزاری انتخابات گذاشته شود و هم در قسمت حزب نصب. حالا کی این پیش شرط را بگذاره به آقای رئیس جمهور؟ شورای نامزدان از اینکه مشکل ایجاد بکنه به خاطر مشکل ایجاد بکنن و چون این گردمایای بزرگی که امکان داره جان صدها تن از هموطن ما را با این شرایط خرابی که فعلا در افغانستان است بگیرن، خوبتر به این است که در یک تفاهم سیاسی با حکومت کنار بیاین و دو پیش شرط را تعیین بکنن و خودشان تلاش بکنن به خاطر از اینکه ما و شما فعلا هم آگاهی داریم که تا کنون انتخابات ریاست جمهوری کمیسیون مستقل انتخابات قادر به این نشده که بودجه خود تمویل کننده بودجه خود پیدا کنه. حالا پرسش هم همینجاست، اگر انتخابات زیر اداره حکومت وحدت ملی برگزار شود باز هم امکان تقلب وجود داره؟ چون همواره شورای نامزدان هم در این مسئله تاکید کرده، چون حراس آنها هم همین برگزاری انتخابات ریاست جمهوری بود. یک چیز را ما باید عرض بکنم به سیاسیون کشور و شورای نامزدان انتخابات ریاست جمهوری، اونا به این فکر باشن که اگر پیش از تاریخ اول جوزام انتخابات برگزار میشه بدون شک تحت اداره حکومت برگزار میشد و او وقت هم امکان داشت که تقلب صورت بگیره. این بهانه نمیشه که ما بهانه بگیریم که ما فرض مثال انتخابات اگر در این زمان برگزار شود به تقلب میره. یک چیزی را که اشاره بکنیم، از عمر انتخابات در افغانستان خیلی کوتاه است و ما تا 20 سال آینده هم به این خوشبین میشیم که یک انتخابات شفاف، کاملا شفاف داشته باشیم و برای مردم احترام گذاشته شده و از آدرس رأی یک فرد به زمامت از این کشور بشینه. ولی بدون شک ما مشکلات ها را در چند دور انتخابات ریاست جمهوری و پارلمانی که داشتیم ما او را دیدیم. حالا پرسش هم دقیقاً همینجاست، اگر قرار باشه انتخابات برگزار شود، تقلبی که در انتخابات پارلمانی وجود داشت در انتخابات ریاست جمهوری ما تجربه خواهد کردیم این تقلب. یک چیزی که به فعلا بسیار اقدام خوبی بوده از طرف جامعه جهانی و کشورهای حمایت کننده انتخابات افغانستان مثل استرالیا، ایالات متحده و اتحادیه اروپا، بودجه انتخابات ریاست جمهوری 150 میلیون دلار برآورد شده، ولی تاکنون نتوانستند که امی تمویل کننده را پیدا بکنن. بدون شک اونا خواست مردم همین است که باید پیش شرط گذاشته شود و تضمین اجرایی گرفته شود از حکومت افغانستان که تقلب در انتخابات، ما امید از این را نداریم که 100% تقلب در انتخابات وجود نداشته باشه، حداقل اگر کاهش پیدا بکنه خیلی خوب. درست. حالا گردهمایی امروزی یک پیامی بر حکومت داشت و همچنان این بود که باید حکومت سرپرست ایجاد شود و بعضی نکات کلیدی را اشاره کردن و گفتن که باید انتخابات زیر اداره یک حکومت سرپرست برگزار شود. اگر به این پیام شورای نامزدان و این گردهمایی که امروز به وجود آمد توجه صورت نگیره و همواره خواستشان پذیرفته نشود، چه پیامد خواهد داشت؟ خب تیکت های انتخاباتی یک همایش بزرگ را ایجاد کردن که ما در ابتدا هم این موضوع را تاکید کردیم و حالی هم تاکید میکنیم بدون از این که مشکل برای مردم ایجاد کردن دیگر هیچ چیز نبود و آقای غنی با این برنامه را که اینا برگزار کردن با این تن نمیده، چون چند بار ما شاهد چون این برنامه بودیم. بهترین شکلش این است که باید بیان با یک تفاهم سیاسی. خواسته های اینا هم تا حد مشروع است و خواسته حکومت هم باید دوام پیدا بکنن تا زمان برگزاری انتخابات. حکومت سرپرست، حالا ما کی را جاگزین آقای غنی میبینیم که حکومت سرپرست و پیش ببره؟ دقیقاً پرسش هم همینجاست. به عنوان آخرین پرسش، شما راه حل را در چی میبینین؟ حکومت سرپرست یا هم ادامه کار حکومت وحدت ملی؟ شما کدام گزینه را بهتر میبینین؟ به عنوان آخرین پرسش خیلی هم کوتاه جواب بدید. تفاهم سیاسی با شورای نامزدان انتخابات ریاست جمهوری، قسمی که اینا اعضای کمیسیون انتخابات و شکایت با رایگیری آوردن تعیین کردن
بیاین یک تفاهم سیاسی دیگر داشته باشند که یک تعداد محدودیت ها را در کار رئیس اجرایی و رئیس جمهور وضع بکنن در قسمت عزل نصب و در قسمت صلاحیت های مالی رئیس جمهور. بعد از او حکومت اینا تقویت بکنن تا بتوانیم انتخابات برگزار بکنیم و از طریق انتخابات هر فردی که تانست رأی مردم به دست بیارد عظمت کشور برسد. سپاسگزارم از حضورتان. محمد الله هاشمی رئیس روند ملی 34. ویژه برنامه چشمانداز روز همچنان ادامه داره، اما پیش از آن یک میان برنامه خیلی کوتاه.